چطور میتونیم ارزهایی که پتانسیل رشدهای چند برابری یا پامپ قیمتی دارن رو زودتر از بقیه شکار کنیم؟ سلام به همراهان دوست داشتنی، وقت همگی بخیر. من امید فدوی هستم و تو این ویدیو قرار هستش که با استفاده از یکی از تکنیک‌های ناب بازار کریپتو که میتونیم نقدینگی که داخل یه شبکه بلاکچینی هست رو به شکل دقیق و لحظه‌ای رصد بکنیم، ارزهایی که پتانسیل رشدهای چند برابری دارن رو زودتر از بقیه شکار بکنیم، واردشون بشیم و از یه رشد سرمایه خوب روی اونها بهره مند بشیم. این تکنیکی که بهتون میگم اکثر افراد شاید اون رو در ظاهر ببینن ولی درست بلد نیستن که ازش استفاده بکنن. این تکنیک استفاده از TVL یا Total Value Locked داخل شبکه‌های بلاکچینی هستش. در واقع وجه تمایز بزرگی که ارزهای دیجیتال یا همون کریپتوکارنسی ها با تمام بازارهای دیگه دارن، مهمترینش همین هستش که ما میتونیم تراکنش هایی که داخل شبکه بلاکچینی اتفاق میفته رو به شکل لحظه‌ای رصد بکنیم. اگر بلد باشین که با رصد کردن تراکنش ها یه سری اطلاعات کلیدی و مهم ازشون به دست بیارین، خیلی راحت میتونید پروژه هایی که پرپتانسیل هستن رو زودتر از بقیه شکار بکنید. TVL هم دقیقاً جزء اون مواردی هستش که توی این زمینه خیلی میتونه بهتون کمک بکنه. در واقع تعداد یه ارز دیجیتال اصولاً محدود هستش. این شکلی نیستش که هر روز تعداد نامحدودی از یه ارز دیجیتال خاص مثل ارز اتریوم یا مثلا ارزی مثل سولونا بخواد تولید بشه و وارد چرخه بشه. وقتی که ما بلد باشیم تراکنش های شبکه های بلاکچینی رو درست رصد بکنیم، TVLی که داخل اون شبکه هست رو به شکل دقیقی مورد بررسی قرار بدیم، وقتی که حجم زیادی از اون ارز دیجیتال انباشت میشه، یه جا جمع میشه، قابلیت خرید و فروش نداره رو بهش نگاه میکنیم، متوجه میشیم که اون ارز دیجیتال عنصری به اسم کمیابی براش فعال شده و پتانسیل این رو داره که رشدهای خوبی رو تجربه بکنه. این دیتای مهم رو ما از طریق سایتی به اسم دیفایلاما میتونیم مورد بررسی قرار بدیم. دیتای TVL داخل این سایت راحت قابل دسترس هستش، ولی یه تکنیک کوچیک و کلیدی داره که اگر شما اون رو بلد نباشین، صرفا با نگاه کردن به TVL نمیتونین ارزهایی که پتانسیل رشد خوبی دارن رو شناسایی بکنین. پس بیاین روی تصویر که این اطلاعات و استفاده از سایت دیفایلاما رو به شکل دقیق بهتون آموزش بدم. این سایت دیفایلاما هستش که همونجور که توی تصویر هم مشاهده میکنین، همون ابتدا که ما واردش میشیم، وارد صفحه‌ای میشیم که میتونیم دیتای TVL شبکه‌های بلاکچینی مختلف رو اینجا مشاهده بکنیم. شبکه‌هایی مثل اتریوم، سولونا، ترون، BSC که همون بایننس اسمارت چین هست و کلی شبکه بلاکچینی دیگه. حالا نکته کلیدی که اینجا شما باید بهش توجه داشته باشین اینه که از این قسمت میتونین مشخص بکنین که توی این بخش دقیقاً چه چیزی رو بهتون نمایش بده. من اینجا تنظیم کردم که دیتای TVL یا Total Value Locked یا سرمایه قفل شده داخل اون شبکه بلاکچینی رو بهم نمایش بده. حالا اکثر افراد میان این نمودار رو روی USD یا دلار تنظیم میکنن، ولی اینجوری نمیتونن دیتای کلیدی و خوبی ازش به دست بیارن. دلیل اصلی این موضوع اینه که وقتی ما داخل سایتی مثل کوین مارکت کپ وارد بشیم، قیمت یه ارز دیجیتال رو بررسی بکنیم، در واقع نمودار قیمتی اون ارز دیجیتال رو توی بازه‌های زمانی مختلف مورد بررسی قرار بدیم، متوجه میشیم که قیمت یه ارز دیجیتال نوسانات زیادی داره. پس هر چقدر قیمت یه ارز دیجیتال افزایش یا کاهش پیدا بکنه، روی میزان TVLی که به شکل دلاری اینجا داره داخل سایت دیفایلاما بهمون نمایش میده هم تاثیرگذار هستش. برای اینکه از این خطاها به شکلی جلوگیری بکنیم، ما همیشه دیتای TVL رو بر اساس ارز محلی اون شبکه میزنیم که داخل این سایت بهمون نمایش بده. مثلا اینجایی که شبکه اتریوم قرار داره، ارز محلی این شبکه ارز ETH هستش. یا مثلا اگر ما روی شبکه سولونا بریم، ارز محلی این شبکه ارز سول هستش که میتونیم دیتای TVL رو بر اون اساس اینجا مشاهده بکنیم. حالا اینجا شما اگر وارد سایتی مثل کوین مارکت کپ بشید، بهتون دقیق نمایش میده که تعداد واحدهای اون ارز دیجیتال دقیقاً چقدر هستش. اینجا داره توتال ساپلای رو بهمون نمایش میده که میبینین که حجم درگردش و توتال ساپلای اون ارز دیجیتال به چه صورتی هستش. مثلا برای ارز سولونا رو هم بیاین اینجا با هم دیگه یه نگاهی بهش داشته باشین. میبینین که برای ارز سولونا در حال حاضر تعداد کل واحدها
600 میلیون واحد هستش، ولی تعداد واحدهای در گردشش 500 تا تقریبا 20 میلیون واحد هستش. حالا اگر برگردیم به دیتای TVL داخل سایت دیفای لاما، یه نکته کلیدی رو اینجا میتونیم متوجه بشیم. هر چقدر در گذر زمان تعداد واحدهای اون ارز دیجیتال بیشتر و بیشتر داخل شبکه قفل بشه، در واقع از اون حجم در گردشی که از اون ارز دیجیتال داره یه جورایی کم و کمتر میشه. حالا اگر بر اساس اخبار فاندامنتال مختلفی که داخل بازار هست، مخصوصا اگر از نوع مثبتش باشه، تقاضا برای اون ارز دیجیتال ایجاد بشه، دقیقا مثل چند وقت گذشته، این حجم تقاضا در نهایت باعث میشه که قیمت اون ارز دیجیتال به خاطر عنصر کمیابیش، به خاطر اینکه بخشی از واحدهاش در حال حاضر به شکل TVL ذخیره شده، به شکل سرمایه قفل شده داخل اون شبکه بلاکچینی هستش، عملا در دسترس نباشه و رشد قیمتی خوبی برای اون پروژه ارز دیجیتال اتفاق بیفته. این موضوعی هستش که تقریبا 1 ماه پیش هم من داخل پیج اینستاگرام اصلیم داخل استوری ها نمایش دادم و یه سری از ارزهای دیجیتال مثل پروژه اتریوم یا سولونا که پتانسیل رشدهای خوب دارن، TVL اونها هم رو به رشد هست رو نمایش دادم و توضیح دادم. و الان اگر قیمت این ارزهای دیجیتال رو نگاه بکنین، طی 1 ماه اخیر رشدهای قابل توجهی رو تجربه کردن. این ارز سولونا هست که تقریبا 1 ماه پیش حدود $100 $110 داشت معامله میشد و امروزی که من دارم این ویدیو رو براتون ضبط میکنم حول و حوش $170 هستش. یا اتریوم از حدود $1400-500 به حدود $2500 امروز رسیده که دلیل اصلی اون در واقع یکی از فاکتورهای اصلی که باعث این رشد انفجاری شده دیتای TVL هستش که ما اومدیم اون رو به شکل آنچینی مورد بررسی قرار دادیم و اینجا هم شما دارین داخل سایت دیفای لاما میبینین که توی ماه‌های اخیر دیتای TVL شبکه‌ای مثل سولونا رو به رشد بوده. یا مثلا برای پروژه اتریوم به همین شکل اگر روی ارز محلی شبکه قرار بدیم میبینیم که حتی سقف جدید اینجا اومده ثبت کرده. یه چند تا پروژه دیگه هم بیاین با هم دیگه بررسی بکنیم. مثلا پروژه سوی رو نگاه بکنین، میبینین که یه افت و خیزی داشته، یه مقدار دیتای TVLش کم شده، ولی به نسبت کلی اگر بخوایم نگاه بکنیم دیتای TVL اون تقریبا رو به رشد هستش. یا مثلا شبکه آوالانچ رو بیاین نگاه بکنیم، دوباره روی ارز محلی شبکه اون رو قرار میدیم، میبینیم که نسبت به اوجی که قبلا اومده توی دیتای TVLش داشته افت شدیدی داشته، ولی الان رو به رشد هست. نشون میده که این پروژه هم یواش یواش داره ریکاوری میکنه، پتانسیل رشد داره برای اون ایجاد میشه. یا مثلا پروژه دیگه مثل سونیک رو بیاین نگاه بکنید. البته یه نکته ای رو اینجا در مورد پروژه سونیک یا همون فانتوم سابق بهتون بگم. در حال حاضر دیتایی که اینجا داخل سایت دیفای لاما برای این پروژه داره بهمون نمایش میده بر اساس ارز جدیدی هستش که شکل گرفته. دیتای شبکه فانتوم رو اینجا بهمون نمایش نمیده. ولی اگر همین رو هم ملاک بگیریم میبینیم که توی ماه‌های اخیر که این شبکه ایجاد و راه اندازی شده دیتای TVL اون رو به رشد بوده. از همین جهت ما میتونیم پروژه هایی که یه مقداری میتونن تو ماه‌های آینده کاهش قیمت رو تجربه بکنن هم خیلی راحت شناسایی بکنیم. اینجا اگر شما نگاه بکنیم پروژه هایی که TVL اونها نسبت به ماه‌های اخیر کاهش شدیدی داشته، مثلا پروژه‌ای مثل ترو، الان لزوما نه، ماه‌های آینده یواش یواش میتونه تاثیرش رو داخل شبکه بذاره و اون پروژه افت به نسبت زیادی رو به نسبت کلیت بازار تجربه بکنه. یا مثلا پروژه BSC یا بایننس اسمارت چین رو اینجا یه نگاهی بهش بندازیم، میبینیم که نسبت به اوجی که قبلا سال 2022 داشته کاهش زیادی رو الان تجربه کرده. یه شبکه دیگر رو بررسی بکنیم، مثلا شبکه بیس که توسط صرافی کوین بیس هم حمایت میشه. این شبکه در حال حاضر ارز محلی خودش رو نداره، ولی اگر نگاه بکنی دیتای TVL اون داره به ما میگه که نقدینگی خوبی داخل این شبکه بلاکچینی در حال حاضر وجود داره. پس پروژه هایی که داخل این شبکه بلاکچینی هستن میتونن رشدهای خوبی رو تجربه بکنن. دقیقاً با استفاده از این تکنیک ما این موضوع رو هم میتونیم متوجه بشیم که سرمایه الان دقیقاً به سمت کدوم شبکه بلاکچینی داره سرازیر میشه. شبکه‌ای مثل بیس درسته که ارز محلی خودش رو مثل شبکه‌های دیگه نداره، ولی با استفاده از همین دیتای TVL هم که ما بررسی میکنیم
میتونیم متوجه بشیم که پروژه‌هایی که بر بستر این شبکه بلاکچینی دارن فعالیت میکنن مثل میم کوین ها، صرافی‌های غیر متمرکز یا خیلی از پروژه‌های دیگه کدوماشون الان پتانسیل رشد دارن که توی ماه‌های آینده از یه رشد قیمتی خوب روی اونها بهره مند بشیم. سایر پروژه ها هم میتونین اینجا خودتون مورد بررسی قرار بدین، دیتاشون رو به شکل کامل نگاه بکنین و پروژه هایی که پتانسیل رشد های جذابی دارن رو این شکلی شناسایی بکنین. این دیتایی هستش که ظرف سالهای گذشته خیلی زیاد به کار اومده، الانم که الانه دوباره شما میتونید ازش استفاده خوبی داشته باشین. چرا؟ چون عنصر کمیابی رو توی یه پروژه ارز دیجیتال میتونه فعال بکنه. فقط نکته کلیدی که اینجا باید بهش توجه بکنین اینه که زمانی که خواستین دیتای TVL رو مورد بررسی قرار بدین، تعداد واحدهای درگردش و همینجور تعداد کل واحدهای اون پروژه رو داخل سایت کوین مارکت کپ مورد بررسی قرار بدین. اگر قرار باشه که اون پروژه طی ماه‌های آینده حجم زیادی از واحدهای خودش رو وارد چرخه بکنه، این موضوع میتونه دقیقاً نتیجه عکس روی اون پروژه داشته باشه. یعنی هر چقدر هم که دیتای TVL فرضاً رو به رشد باشه، در نهایت به خاطر آزادسازی زیاد توکن ها و ورود ارزهای بیشتر از اون پروژه به چرخه میتونه نتیجه داشته باشه که کاهش قیمت رو روی اون ارز دیجیتال تجربه بکنیم. این موضوع رو توی یه ویدیوی کاملتر توی کانال یوتیوب براتون آموزش میدم. حتما کانال رو دنبال بکنید و ویدیوها رو ببینید که از این نکات کلیدی و پروژه هایی که پتانسیل رشدهای خوبی دارن به شما جا نمونید.